در درون یک ستاره تصادم میان اتم‌ها به حدی نادر است که یک پروتون ممکن است صدها میلیون سال در میان ازدحام سرسام‌آور اتم‌های دیگر فشافش کنان بچرخد و با اتمی برخورد نکند. حتی اگر برخورد کند، چه بسیار که این برخورد به وحدت و ترکیب آن دو نینجامد، زیرا برخورد دو اتم بسیار کوتاه است، چنان کوتاه که برهم نهادن و گشودن چشم و یا جهش پلنگی بر شکارش در برابر آن به درازای ابدیت می‌ماند. تنها از میان بیش از 1000 میلیارد تصادم یکی به وحدت و تشکیل یک هسته دو وزنی می انجامد. بله، عظمت احتمالاتی که علیه آفرینش وجود دارد تا بدین پایه است. اما درون ستاره آنقدر پروتون است و وضع آنقدر شلوغ و پرتحرک است که نه تنها عدم احتمالات محتمل بل ناگزیر می شود. ستاره انقباض می یابد تا اینکه حرارت مرکزی آن تا حدود 10 میلیون درجه فارنهایت بالا می رود. در این مرحله از انقباض و چین خوردگی باز می ایستد و دوران تعادل و زندگی آرام و پایدار آن شروع می شود. تبیین جهان، قسمت 21. دومین قاعده تکامل، شتاب یا حرکت روزافزون جریان تکامل. بخش دوم، عوامل شتاب دهنده در مراحل مختلف تکامل. 1. عوامل شتاب دهنده تکامل در مراحل پیش از تکامل اجتماعی، کاتالیزورها. در ارزیابی مسائل آینده و تحولات آینده توجه به قانون شتاب امری ضروری، یعنی بایستی شتاب تحولات رو در محاسبات خودمون داخل بکنیم. یعنی میشه پیش بینی کرد بر این اساس که در 20 سال دیگه وضعیت جهان با چه شتابی از وضعیت امروز بلا شک متفاوت است. صحبت از نوسانات مقطعی نکنیم. صحبت از این نکنیم که هر طفلی در جریان بلوغ خودش افت و خیز داره، بلند میشه و زمین میخوره. صحبت از کل جریان هست که همیشه تصاعدی است و همیشه رو به بالا. این شتاب از کجا میاد؟ این سوال رو فعلا بگذاریم. بپردازیم به عوامل شتاب دهنده یا عوامل تسریع کننده تکامل و مکانیزم هاش تا اونجایی که علم امروز برملا کرده. عوامل تسریع کننده تکامل. این سرعت و این شتاب در هر مرحله به کمک یک عده از عواملی که تا به حال برای ما شناخته شده هستند صورت میگیره. ما اونا رو تحت دو عنوان مطالعه میکنیم. اول معین عملها و بعد هم سایر عوامل و نهادهای تکاملی، نهادهای تسریع کننده. یعنی اینها مجموعه عواملی هستند که تا به حال
علم امروز بهش واقف شده، در جریان تغییرات دخالت میکنند، سرعت تحول رو بالا میبرند. به عبارت دیگه اینها به کمک میاند و تکامل شتاب میگیره. پس وارد میشه. اول معین عملها یا کاتالیزورها، همون کمک کارها یا مدد کارها. اول بذارید یک مقدمه بگم. از اونجا که جریان تکامل همیشه متضمن پیشرفت‌های عینی و مادی و محسوس هست، لذا برای تسریع جریان اصلی همیشه از یک سری مکانیزم‌های جنبی استفاده می‌کنه که خلاصه نقش واسطه یا میانجی رو دارن. بهشون میگن کاتالیزور یا معین عمل. اینها مدد میکنند. موادی هستند مخصوص در هر مرحله با ترتیب و شکل خاص خودشون که خاصیت تسریع کنندگی دارند، به ویژه در جریان تکامل عالی و جانوری مربوط به حیات که صحبت شد کردیم. این مواد خاصیت تسریع کنندگی دارند، ضمناً و عیناً خاصیت سمت دهندگی هم دارند. بهشون میگیم مددکار یا معین عمل. بگذارین از یک مثال ساده شروع کنیم برای تشریحشون. کلان شهری بزرگ راههایی که چون کمربندی بلند شهر را احاطه کردند، خیابانهایی که چون شریان در تار و پود شهر تنیده شدند، خیابانهای فرعی و کوچه های پیچیده شده در میان خیابانها چونان هزار تویی سحرآمیز، هزاران خانه هر کدام با شماره‌ای بر روی پلاک ورودی. تازه واردی در پی خانه دوستی گام به این کلان شهر می‌گذارد، دوستی که در یکی از هزاران خانه این شهر زندگی می‌کند، خانه‌ای که خود در یکی از صدها کوچه و خیابان پیچ در پیچ شهر قرار دارد، خانه‌ای در هزار تویی در هم تنیده. فرد تازه وارد برای رسیدن به خانه مورد نظر تنها آدرس یک 4 راه و شماره پلاک یک خانه را دارد، 4 راهی که هر راهش خیابانی است بزرگ. هر یک از 4 خیابان اصلی چند خیابان فرعی دارد و هر خیابان فرعی دارای 10 کوچه می باشد. هر کوچه نیز تعداد زیادی خانه را در خود جای داده است. فرد تازه وارد برای یافتن خانه دوست باید تک به تک 4 خیابان اصلی را طی کرده، سپس وارد هر کدام از 10 خیابان فرعی شده، در هر خیابان فرعی تک تک 10 کوچه را جستجو کرده و در هر کوچه یک به یک پلاک خانه ها را وارسی نماید. روندی که روزها، هفته ها و شاید ماه ها زمان لازم داشته باشد. اما یک امکان دیگر نیز وجود دارد. در همان ابتدا آشنایی که خانه دوست فرد تازه وارد را میشناسد آمده او را هدایت کرده، از خیابانهای اصلی و فرعی عبور داده، وارد کوچه مورد نظر کرده و او را مستقیم به پلاک مورد نظر خانه آن دوست برساند.
در چنین حالتی شاید دقایقی بیش نیاز نباشد تا آن فرد به خانه مورد نظر برسد. یعنی صدها و هزاران بار زمان رسیدن فرد تازه وارد به آن خانه دوست کوتاه‌تر گردیده است. در حقیقت آن آشنا به عنوان یک میانجی برای رسیدن فرد تازه وارد به هدف کمک کرده، شتاب بخشیده و به آن سمت داده است. حالا شیر رو در نظر میگیریم. اگر شیر رو ننوشیم، بخوایم چیز دیگری ازش درست بکنیم، راه‌های مختلف در مقابلش هست. میتونه تبدیل بشه به ماست، به پنیر و الی آخر، لبنیات مختلف. یعنی استعداد و پتانسیل درونی تبدیل هم به ماست هم به پنیر و امثال هم رو داره. ولی اینکه از کدوم راه بره، به کدوم یک از این چیزهایی که اسم بردیم تبدیل بشه، کدام آمادگی درونی بارز بشه، بسته به مایه است. اون چیزی که اصطلاحاً بهش میگیم مایه، بهش میزنیم. اون مایه رو هم فرض کنیم حتی با مسامحه اسمشو بذاریم کاتالیزور به معنای اعم یا معین عمل، که البته در این مورد به طور خاص چون اون مایه پروتئینی هست بهش میگن آنزیم. حالا کاری نداریم. بنابراین شیر امکانات متفاوتی برای تغییر و برای تبدیل داشت، ولی با وارد شدن مایه ماست تمام واکنش‌های درون شیر، واکنش‌های مختلفی میتونست از خودش نشون بده، در جهت تبدیل به ماست شکل گرفت و به سرعت تبدیل میشه به ماست. یعنی به قول اوپاری در حضور یک آنزیم اختصاصی. اینجا هم آنزیم یعنی مددکار و معین عمل و الی آخر، فعل و انفعال. در حضور این آنزیم که وارد فعل و انفعال میشه، دیگه به جای سرگردانی در طول تمام مسیرهایی که به روش بازه، مثل اون چهارراه که میتونست از هر طرف بره، فقط یک مسیر رو انتخاب میکنه و در طولش سریعا حرکت میکنه. پس باز هم روشن‌تر شد که در موضوع بحث ما این معین عملها، مددکارها که نقش میانجی و واسط رو دارند و نه نقش دیگری، خودشون هم ممکنه تغییر نکنن این وسط، اصلا موضوع بحث نیستند، ولی یک نظم و ترتیب خاص و ویژه‌ای رو ایجاد میکنند که تحت اون دیگه شیر فقط به ماست یا فقط به پنیر تبدیل میشه. از این راه میره. طبیعی است که این مثال ها برای مفهوم کردن بحثمون هست و در صدد تشریح و توضیح علمیش نیستیم، بنابراین هر مسامحه‌ای هم در اینجا چیز مهمی نیست. خب حالا ما تا حدودی با نقش این معین عملها، عوامل تسریع کننده آشنا شدیم. درست مثل اون کسی که دست ما رو گرفت از سرگردونی نجات داد و برد مستقیما خونه رو که دنبالش بودیم، اینجا هم همینطور. حالا بریم اینا رو منظما در جریان تکامل نقش این طور چیزها رو تعقیب بکنیم. نقش شتاب دهنده معین عملها در قلمرو تکامل معدنی
و تشکیل عناصر. اول در قلمرو تکامل معدنی و تشکیل عناصر جدید. یادتون هست که عناصر چطور همه از هیدروژن در اومدن. در جهانی که سنگ بناش هیدروژن بود، ابتدا جز هیدروژن اون ابرهای تنک و رقیق خبری نبود. تشکیل عناصر نیازمند اون چیزی است که ما امروز ازش تحت عنوان شکستن هسته اتم صحبت میکنیم. برای اینکه از هیدروژن چیز دیگری در بیاد، باید هسته اتم میشکست. هسته اتم هیدروژن یک وزنیه. این هسته توی لاک خودشه، توی لاکش بسیار سرسخت و مقاوم هم هست. هیچ کسی و هیچ چیزی هم نمیپذیره و خلاصه به سادگی لاکش رو باز نمیکنه که با هسته دیگری جوش بخوره. از طرفی برای اینکه یک هسته دو وزنی ایجاد بکنیم، باید بپذیره یکی دیگری که باش جوش بخوره. یعنی مقاومت هسته بایستی بشکنه. همون چیزی که امروز بهش میگیم هسته اتم. حالا بگذاریم این جریان رو دقیقاً از روی خود کتاب تحقیق کنیم. صفحه 93 کهکشان تا انسان. برای بررسی چنین جریان‌هایی دوباره به صحنه نخستین آفرینش جهان، به ابر بزرگی که کهکشان راه کعبه و خوشه‌های کهکشانی آن را در وجود آورد باز می‌گردیم. دلایل کافی در دست داریم که عمل ساختمان عناصر بیلیون‌ها سال درگیر بوده است و هنوز هم پس از گذشت آن همه زمان بیش از 90% کلیه اتم‌های جهان هیدروژن است. ابر فوق العاده رقیق است. به طور معمول هر اتم هیدروژن در حدود 1 متر از اتم دیگر فاصله دارد. فکر نکنید فاصله کمی. 1 متر در مقایسه با اندازه این اتم ها مسافتی بزرگ است، چون دو نقطه کوچک سیاه که 500 بیلیون میل میانشان فاصله باشد. فکر میکنم هر میل تقریبا حدود 1600 خورده متر است. یعنی 1 متر فاصله بین دو اتم هیدروژن به معنای دو نقطه کوچک سیاهی در فاصله 500 میلیارد میلی هم باشد. هویداست که در چنین جهانی اتم‌های همسایه کمتر با یکدیگر سر و کار دارند. از این داریم بحث میکنیم که چطور این باید با هم جوش بخورن. خب توضیحاتی میده که ما بهش کار نداریم، باز تعقیب میکنیم از جای دیگه. چطور شد که این کار شد؟ ستاره همچنان چین میخورد و کوچک میشود در حال انقباض، مطابق چیزایی که در تاریخچه تکامل گفتیم. درجه حرارت خاصه در مرکز آن بالا می رود. ذرات اتم در فعالیت و گردشی مستمرند. به طور متعارف هر اتم هیدروژن از دو جزء کوچکتر تشکیل یافته است. یکی را پروتون و دیگری را الکترون می نامند. پروتون در مرکز اتم قرار دارد و جزء سبکتر یعنی الکترون در مدار آن حرکت می کند. اما اتم های محصور دیوار کشیده هیدروژن در درون ستاره الکترون های خود را از دست می دهند و به صورت پروتون های محض یا هسته بیرون می آیند. چون درجه حرارت بالا می رود بر سرعت آنها افزوده می شود، چنانکه گویی می خواهند بگریزند. سرعت حرکتشان در این هنگام به هزاران میل در دقیقه می رسد و با وجود این حتی در این سرعت سرسام‌آور و در وضعی چنان شلوغ ذرات اتم به ندرت با یکدیگر تصادم پیدا می کنند. هنوز ارتباط و انتقال میان اتم‌ها ضعیف است.
پروتون‌ها ساختمانشان بر تنهایی و فردیت بنا شده است و همیشه فاصله خود را از یکدیگر حفظ می‌کنند. پروتون‌ها دارای بار الکتریکی مثبت هستند و ذراتی که دارای همان بار باشند چون دو مغناطیس همقطب به شدت یکدیگر را دفع می‌کنند. اگر شما دو مغناطیس بسیار نیرومند را داشته باشید و قطب‌های مثبت آنها را به یکدیگر نزدیک کنید، می‌بینید که هرچه به هم نزدیکتر می‌شوند، شما نیروی بیشتری باید مصرف کنید تا بدانجا که دیگر حتی با اعمال تمام نیرویتان نمی‌توانید آنها را ذره‌ای به هم نزدیک گردانید. ممکن است در اینجا تصمیم بگیرید که از یک ماشین نیرومند، از یک گیره غول پیکر برای نزدیک گردانیدن قطب‌ها استفاده کنید. در این صورت بهتر است خود را در پشت یک دیوار ستبر سیمانی پنهان بدارید، زیرا دیر یا زود قوای دافع چنان شدید می شود که ماشین و مغناطیس ها متلاشی و منفجر می شوند و تکه پاره های آهن و فولاد به اطراف می پراکند. در درون ستاره ما نیز چنین وضعی وجود دارد. پروتون های داخل ستاره، یعنی هسته های هیدروژنی که دارای بار الکتریکی مثبت هستند، نیز تا حد معینی در برابر نزدیک شدن دیگر هسته های همبار مقاومت به خرج می دهند و این حد قطعی است. در اینجا نقطه و حد شکستنی نیز وجود دارد که در آن نقطه مقاومت هسته به طور ناگهانی و کامل و قطعی در هم می شکند. گاهگاهی دو پروتون با چنان سرعتی به هم نزدیک می شوند که به مسافت 1/10 تریلیونیوم اینچ از یکدیگر می رسند. اینجا سرحد تصادم است. قدم دیگر تخریب و تلاشی است. اتم‌ها به صورت یک ترکیب پایدار به هم جوش می‌خورند و یک هسته دو وزنی به وجود می‌آورند. تازه بعد از تمام این قضایا یک هسته دو وزنی که تازه باید بشه 4 وزنی تا بشه هلیوم، یعنی ساده ترین عنصر بعد از هیدروژن. آری، همه چیز یا هیچ چیز، تنهایی و فردیت کامل، و اگر آن میسر نشود تألیف، الفت و اتحاد سلیم. میزان احتمالات عدم توحید و ترکیب اتم ها با یکدیگر بسیار زیاد و مدید است. ببینیم چقدر این کار تازه احتمالش هست. تصادم میان اتم ها در درونی ستاره به حدی نادر است که یک پروتون ممکن است صدها میلیون سال در میان ازدحام سرسام‌آور اتم‌های دیگر فشافش کنان بچرخد و به طور جدی با اتمی برخورد نکند. حتی اگر برخورد کند چه بسیار که این برخورد به وحدت و ترکیب آن دو نینجامد، زیرا برخورد دو اتم بسیار کوتاه است، چنان کوتاه که بر هم نهادن و گشودن چشم و یا جهش پلنگی بر شکارش در برابر آن به درازای ابدیت میماند. و در این برخورد کوتاه بسا ممکن است که حادثه‌ای به وقوع نپیوندد. تنها از میان بیش از 1000 بیلیون تصادم یکی به وحدت و تشکیل یک هسته دو وزنی می انجامد. بلی، عظمت احتمالاتی که علیه آفرینش وجود دارد تا بدین پایه است. ملاحظه می‌کنیم که سر بالای رفتن تکامل چقدر مشکل بوده. اما حالا ببینیم با مدد چه عواملی به هر حال این کار صورت گرفته که به قول اون خواهر یا برادری که گفته بودن این توضیحات که تازه میده، بله همش تازه جز فرضیاته، توضیحاتی که میخونم. در درون ستاره آنقدر پروتون هست و وضع آنقدر شلوغ و پرتحرک است که نه تنها عدم احتمالات محتمل بل ناگزیر می شود. ستاره انقباض می یابد تا اینکه حرارت مرکزی آن تا حدود 10 میلیون درجه فارنهایت بالا می رود. در این مرحله از انقباض و چین خوردگی باز می ایستد و دوران تعادل و زندگی آرام و پایدار آن شروع می شود. در این مرحله ذرات اتم نیز تندتر از همیشه حرکت می کنند
و بخش محسوسی از آنها با یکدیگر جفت می‌گردند. آنها مانند دو قطره باران که هنگام لغزیدن بر شیشه پنجره‌ای به هم می‌خورند یکی می‌شوند. اتم‌ها نیز این گونه با هم ترکیب می‌یابند. جفت شدن پروتون‌ها یا هسته‌های هیدروژن با هم مرحله قاطع و مهمی در ساختمان عناصر به شمار می‌رود. اتم‌های دو وزنی با سرعت بیشتری واکنش می‌کنند. آنها با پروتون‌های دیگر ترکیب می‌شوند و یک اتم سه وزنی به وجود می‌آورند که آن نیز به نوبه خود در واکنش‌ها و فعل و انفعالات دیگر قرار می‌گیرد. وقتی حرارت به 10 میلیون درجه فارنهایت می‌رسد، اتم 4 وزنی هلیوم که بعد از هیدروژن ساده‌ترین عنصر هاست به وجود می‌آید. هر جا که ماده، خواه ماده جاندار یا ماده بیجان یا ماده‌ای که حالت میان این دو دارد، یعنی مواد عالی، طرح و شکل می‌گیرد، از این قبیل مواد کاتالیزورها می‌توان یافت. کاتالیزورها یا معین عملها واکنش‌هایی را که بر کره بیجان زمین حیات و جان پدید خواهند کرد تشدید می‌کنند و در همان حال در اختران کهکشان‌های دور و نزدیک و در خورشید دست اندر کارند. در مرکز خورشید پروتون‌ها یعنی هسته‌های اتم هیدروژن ترکیب می‌شوند تا هلیوم را به وجود آورند. می‌دانیم که این جریان نیز بر تصادم و تلاقی مبتنی است. بله، اینها هم به لحاظی معین عمل‌هایی هستند که میزان واکنش‌ها را در گازهای خورشید بالا می‌برند، چنانکه در آب‌های روی کره خاک با شدت کمتری همین عمل را انجام می‌دهند. یک نوع به اصطلاح فراهم کردن زمینه برای اینکه اون عدم احتمال رو کم بکنه و تسریع بکنه. این همین مطلب هست در تکامل عالی یا تکامل حیات. معین عمل‌های نخستین زمین با دیگر عناصر تکامل می‌یابند. با گذشت زمان پیچیده‌تر و در سرعت بخشیدن به ترکیب عناصر مؤثرتر می‌گردند تا آنجا که برخی از آنها میزان واکنش‌ها را 1 میلیون بار افزایش می‌دهند. اگر ما می‌خواستیم هر 4 کوچه رو خودمون بریم، حالا یکی آمد به ما کمک کرد، در حقیقت 3/4 وقت استفاده شد. یعنی 3 بار یا 4 بار حتی تسریع شد کارم. اینجا صحبت 1 میلیون بار هست. از این بیشترش رو هم البته همین الان خواهیم رسید. این شمای مختصری است از اون عواملی که میزان فعل و انفعالات رو بالا بردند، ولو اطلاع ما کم باشه چطوری بعداً علم بیشتر اینها رو روشن خواهد کرد. در اینجا در دنیای عناصر اساس کار بر انقباض و انبساط و قوانین گازها و به خصوص قوانین جاذبه بود. همطور گفتم شاید هنوز دقیق نشناخته باشیم، ولی در دنیای عالی و حیاتی اینها رو بهتر شناختیم. اجازه بدین با هم تعقیب کنیم. نقشه شتاب دهنده معین عملها در قلمرو تکامل عالی و بیولوژیک. معین عملها رو تعقیب می‌کنیم در قلمرو تکامل عالی و بیولوژیک. از روی خودش باز میخونم. حالا توی دنیای حیاتی هستیم. دیگر آنچه اکنون چیزها را به هم میپیوندد، اونجا دیدیم چه قوانینی وارد شدن تا 2 هسته اتم با هم جوش خورد. اما اینجا آنچه اکنون چیزها را به هم میپیوندد، چیزها را به سوی هم میکشاند، قوه جاذبه نیست.
بلکه کشش بار الکتریکی ذرات یعنی علاقه شیمیایی آنهاست. دریاها به سوپ غلیظی از مواد عالی که آبها از آن سرشار است تبدیل گشتند. توده های مواد عالی که میلیون تن در دل آبها شناورند داستان خلقت هم هستند. بسان انباری از ترکیبات عالی هستند که در میانشان ذراتی توان یافت که منادیگر سیستم های زاینده و تکثیر پذیر آینده باشند. در آن میان مقدار فراوانی اسیدهای آمینه، ترکیبی که دارای 10 تا 20 اتم است، وجود دارد. ساختمان مولکول‌های اسیدهای آمینه طوری است که با پیوستن اتم‌های دیگر تواند بود که مولکول‌های پیچیده‌تری به وجود آید. میخواد پیچیده‌تر بشه تا حیات سرانجام بیرون بیاد. ماده‌های رنگی طبیعی به سان فیلترهای روشن می توانند تشعشعات خورشید را جذب کنند و مواد این انرژی را در ترکیب شیمیایی خود چون قطعات اتمی زغال حفظ می نمایند. از تلاشی اتم‌های عناصر رادیواکتیو و از سیلان و جوشش ماده مذاب و گدازه‌های درونی زمین حرارت می گیرد. اشعه ماوراء بنفش به سطح آب‌های ناآرام می رسد. جزر و مد و طوفان و خیزاب‌های اولیه سواحل دریا را می‌روبند و در ته دریا مخلوط شگرف مواد عالی به هم می‌خورد. با وجود این اختلاط و به هم زدن به تنهایی بسنده نیست. از آنجا که ترکیب مواد در بیشتر جاها محدود است، به چیز دیگری نیاز است. بله، ترکیب مواد در بیشتر جاها محدود به این حد است و از آن فراتر نمی رود. مواد تازه بسیار تشکیل و مضمحل می شوند. در تیرگی و ظلمت عمق آبها تنها انرژی در کار است. کورکورانه، البته به قول ایشون، طرح‌ها می آفریند و نابود می سازد. مولکول‌ها را به سوی هم می کشاند و از هم می گسلد. مثلا گرما بی تفاوت بر واکنش‌ها اثر می کند و به طور یکسان جریان تکوین و تخریب را سرعت می بخشد. در این حال عده‌ای از اسیدهای آمینه به هم می آمیزند و ترکیب آمیخته آنها به همان سرعتی که پیوند یافته است از هم می گسلد. طرح و ترکیب نوی تنها از آن جهت به وجود می آید که به وسیله نیروی سازنده خود معدوم شود. باز هم از دیدیشون جریان‌های مولکولی شدیدی در هر دو جانب به کار است. ببینید نبرده، درست مثل نبرد اجتماعی و سیاسی. گویی بافنده دیوانه‌ای می بافد و می شکافد. باز هم از نظر ایشون چیزهایی به وجود می آیند و نابود می شوند، بر می افروزند و خاموش می گردند، اما فرایندهای ترکیبی و نوآور در این کشش و کوشش برنده می شوند، چنان که همیشه برنده شده‌اند. این پیروزی در زوایا و گوشه و کنار میدان اصلی عمل دست می دهد. زمانی نه چندان دور از ابری دور از مرکز آن که حوادث بزرگی در شرف انجام گرفتن بود و ستاره ای داشت متولد می شد، سیارات پدید آمدند و اکنون به همان شیوه ماده طرح‌های جدید مهمی دور از مرکز پرآشوب متلاطم دریاها به وجود می آورد. پیروزی همیشه در وسط میدان دست نمی دهد. در آنجا که آبهای سبزفام لب می کوبند یا جریانها به گونه گردابها در می آیند یا موجهای کفالود خود را بر سینه صخره‌های ساحل می کوبند و متلاشی می شوند، پیروزی عاید نمی شود. ترکیب مواد در آنجاها که سکوت و خاموشی حکم فرماست صورت می گیرد. در آبگیرهای سنگی، در گلاب‌ها و بادلاق‌ها و گودال‌ها، آنجا که موج‌ها بی آنکه در هم بشکنند تا به آخر توانند گسترد. مواد در آب‌های راکد و آرام به هم ملحق می‌شوند و دور از قوای مخرب و در هم شکننده تمرکز می‌یابند.
بر سطح این آبها چف و ریم شناور می‌گردد تا مواد زیرین را از تشعشع خورشید در امان دارند. مواد ته‌نشین می‌شوند و به ته آبگیرها که نور خورشید به آنها نمی‌رسد فرو می‌روند یا به درون آب‌های تیره‌ای که در زیر سرپوش صخره‌ها از تابش آفتاب برکنارند رانده می‌شوند. تحت چنین شرایطی در رکود و آرامش آبها چیزهای بسیار رخ می‌دهد. بلورهای معدنی که منظم‌ترین طرح‌های تکامل در ماده بیجان هستند، ممکن است که رشد طرح‌های عالی را تسریع کنند. سطوح و کناره‌های کوارتز و میکا و دیگر بلورها پایگاه‌هایی برای مواد جدید ارائه می‌دهند. مولکول‌هایی که در ته با کناره‌های آبگیری شناورند با سطح بلورها تماس حاصل می‌کنند و همانجا می‌چسبند. ساختمان بلور به ذراتی که بدان می‌چسبند ساختمان و شکلی تحمیل می‌کند. اسیدهای آمینه در کنار ورقه‌های بلور منشوری و 6 ضلعی صف می‌کشند و به گونه حلقات سلسله مولکول‌ها، پروتئین‌های ساده یا بخش‌هایی از پروتئین‌ها ترکیب می‌شوند. در مناطق واکنشدار مواد جمع می‌شوند و غلظتی صدها یا هزاران برابر بیشتر از آنچه در آب‌های اطراف وجود دارد پدید می‌آورند. زمان می‌گذرد و از هر طرح نوعی می‌زاید. از مولکول‌های زنجیری طویل رشته‌ها پدید می‌آید و رشته‌ها به هم می‌پیچند. رشته‌های شفاف خم می‌شوند، تاب می‌خورند و به گونه سطح‌های تو در تو در می‌آیند. گلوبول‌ها کرات کوچکی که مواد در حفاظ پرده کشدار آنها واکنش تواند یافت تشکیل می‌شوند. گلوبول‌ها یاخته نیستند. برای تکامل گلبول بیاخته هنوز قرن‌ها وقت لازم است. اینها تنها اجرامی هستند که تا حدی بیاخته‌ها شبیهند، اما هنوز فن پایداری و تکثیر را فرا نگرفتند، ولی ممکن است برای مدتی که شگفت‌انگیز است دوام آورند، چون حباب‌های کف که بر ساحل دریا پدید می‌آیند و با وزش باد اندکی به این سو و آن سو رانده می‌شوند و در دل شنها پیش از آن که بترکند حفره‌های کوچکی باقی می‌گذارند. گلوبول‌ها نیز در زیر آب شکل می‌گیرند و بعد نابود می‌شوند. اما نخست مرکزهای آنی فعل و انفعالات شیمیایی را در می‌نوردند و ترکیب‌های جدید پدید می‌آورند و هنگامی که می‌ترکند ماده آنها آزاد می‌شود. گلوبول‌های جدید در جاهای دیگر به وجود می‌آیند و طرح‌آفرینی طبیعت ادامه می‌یابد. جوشانترین و فعالترین بخش‌های این سوپ ابتدایی، با این سوپ بعداً ما خیلی کار داریم، مانند بافت‌های سیال، شبکه‌های فعل و انفعالات شیمیایی است. ممکن است جریان‌های مختلفی به فرآورده‌های نهایی یکسانی رهنمون شوند و جریان‌هایی که فرآورده‌های نهایی یکسان به بار می‌آورند در برخی از ترکیبات متوسط مشترک و سهیمند. توالی‌های زنجیری و متقاطع پدیده‌های مولکولی راه‌های پرپیچ و خم جریان‌هایی است که هر یک به سوی رفته‌اند و همراه با همه این فعالیت‌ها در میان پیچ و خم‌ها چیز دیگری حدوث می‌یابد. فرایندهای بسیار بسیار زیادی در کارند، لکن به تدریج برخی سلطه و چیرگی پیدا می‌کنند. دست کم برای مدتی بخت با جریان‌های معینی همراه است، از نظر ایشون بخت البته. و این ما اینجا کار داریم به علت تکامل همرس و همزمان و مرتبط طبقه ممتازی از مواد است که کاتالیست ها یا معین عمل ها خوانده می شوند. معین عمل ها بر سرعت حدوث چیزها می افزایند، در تسریع و سمت دادن به فعل و انفعال، در بستن یک راه و بازگذاشتن یک راه. چیزی نمانده است که در آبهای زمین به فعالیت مشغول شوند. مثلا به وجود آمدن ترکیبات و ساختمانهای شیمیایی در ته آبهای راکد مستلزم تصادم میان مولکولهای متحرک و شناور است، اما این راه برای تشکیل موادی چون قندها و نشاسته‌ها و پروتئین‌ها بسیار کند است. تصادم میان مولکول‌ها به ندرت رخ می‌دهد و میزان احتمال چنین عملی به حدی کم است که در بیلیون‌ها بیلیون تصادم تنها یکی
به ترکیبی شیمیایی می انجامد. ولی اینجا معین عملها مؤثرترین راه طبیعت را برای بالا بردن میزان احتمال ارائه می دهند. درست آکادمی رو در نظر بگیریم یا مجلس فحص و بحثی رو که دانشمندان مختلفی نشسته باشن هی با هم بحث و جدل بکنن تا از اون تو نتیجه پیدا بشه که اگر هر کس تک تک میخواست خودش بهش برسه سالها زمان میگرفت. این توضیحات دقیقاً به خاطر درک عملکرد معین عملها از یک طرف و پیچیدگی و ابعاد بهت‌انگیز خود قضیه هست از سوی دیگه. هر ماده عالی در بدن موجود زنده میتواند به راه‌های بسیار متفاوت و گوناگون رفته و واکنش نشان دهد و امکانات شیمیایی بسیار عظیمی را در بر گیرد. ولی در خارج از موجود زنده موجودی فوق‌العاده تنبل است یا در بهره برداری از این امکانات کند است. اما مواد عالی در بدن موجود زنده متحمل تغییرات شیمیایی فوق‌العاده سریع می شود. این امر بر اثر خواص کاتالیزوری پروتئین هاست. حالا این معین عملها اونقدر در تکامل اهمیت دارند که به راستی کلیدی هستند برای فهم سرعت و تحقق عملی اون چیزی که اتفاق افتاده. چرا؟ برای اینکه هر ماده عالی در بدن موجود زنده میتونه به راه‌های بسیار متفاوت و گوناگون بره، واکنش نشون بده. ما اونجا یک چهارراه رو در اون مثالمون در نظر گرفتیم. اگر بیلیون چهارراه رو در نظر بگیریم چی؟ وضعیت واکنش‌های مورد بحث ما دقیقاً اینطور. به راه‌های بسیار متفاوت میتونه بره. اما یعنی امکانات شیمیایی بسیار زیاد در مقابلش فراهم است. ولی وقتی معین عمل وارد میشه هم در بهره برداری از این امکانات تسریع میکنه، چون اول خودش تنبل بود، کندکار بود، سریع نمیتونه حرکت بکنه، و هم اون سمت مشخص رو میگیره. اگر غیر از این باشه اون استعداد به منصه ظهور نخواهد رسید. استعداد مطلوب، استعدادی که محقق شده، استعداد فرض کنین رسیدن ما به اون خانه دوست. لزومی نداره ما دست تعریف باز هم علمی بیشتری از اینها بزنیم. اگر توضیح زیادتری در این مورد خواسته باشین خب در کتاب هست، به خصوص در مورد نقش یک کاتالیزورهای پروتئینی فوق‌العاده قوی که بهشون میگن آنزیم. اون چه برای ما در اینجا مهمه اینه که هر کدوم از این آنزیم ها فقط روی یک ماده خاص به نام زیرنهاده مؤثر هستند. به عبارت دیگه هر آنزیم مثل کلیدی است که به یک قفل میخوره و وقتی به اون قفل بخوره به بالاترین درجه استعداد اون رو بارز خواهد کرد. فرض بکنیم برای باز کردن یک در باید میلیون کلید رو مینداختیم تا باز بشه، ولی یکی هست که بدون دردسر، بدون کمترین گیر به راحتی باز میکنه و توی جریان تکامل همون اومده. چرا و تفسیرش رو بگذاریم برای بعد. واقعیت این رو نشون میده که از میان بی نهایت راه
همون راه مطلوب به اصطلاح، همون چیزی که اتفاق افتاده اون طی شده، یعنی مسیر خاص، مسیر ویژه. توی فعل و انفعالات عالی و حیاتی در خیلی از جاها با این مسئله برخورد میکنیم که یک زرادخونه کامل از این کاتالیزورها وجود دارد، خیلی کوچک ولی با نقش‌های خیلی بزرگ. به قول پروفسور اوپارین هر کدامشان تنها سرعت یک حلقه زنجیر واکنش‌ها را در تخمیر، صحبت مخمر قند هست، میلیون‌ها و حتی هزاران میلیون بار اختصاصاً افزایش می‌دهند. جهان ما عجب کارگران شبانه روزی داره. درست مثل اینه که فرض بکنیم طبیعت در سر هر چهار راهی یک مأمور راهنمایی گذاشته باشه که جهت رو به شما نشون بده و حرکت رو تسریع بکنه. دقیقاً در همین جاست که پروفسور اوپارین، پروفسور ماتریالیست، انگشت تعجب به دندون میگزه و با رد قاطع تصادف، سمت یافتگی و هدایت شدگی جریان تکامل رو تایید میکنه. بذاریم بخونم. ارتباط دقیق و مؤثر میان ساختمان مولکولی یک آنزیم و عمل بیولوژیک آن طبعاً نمیتوانست بر اثر تصادف پدید آید. این امر به جریان منظم و سمت یافته تکامل که به وسیله انتخاب تعیین میشد احتیاج داشت. آیا منظور اوپارین این است که جریان در مجموع رهبری و هدایتی داره؟ البته پروفسور اوپارین یک دانشمند ماتریالیست، ولی با این همه اینطور به سمت یافتگی تأکید میکنه. اگرچه بعدها خواهیم دید به علت مواضع ماتریالیستی، نظرگاه ماتریال دیالکتیکی خودش، از دید ما یک موضع بینابین، یک موضع التقاطی اتخاذ میکنه. بعد توضیح خواهد داد. بنابراین هر چقدر تو این چند دقیقه موفق شده باشیم فعلا برامون کافیه که ما این عملها رو بشناسیم. گرچه روشن شد این عملها سمت دهنده و در حقیقت راه برند، دست ما رو میگرفتند و از میان راه‌های مختلف به یکی میبردند.